امین ماما کجا؟ حالا که شده گریه مهمونه از ما که گذشت الهی چیز از هم جانمونه از ما که گذشت الهی چیز از حرم جانمونه از ما که گذشت الهی عشقی دیگه تماممونه از ما که گذشت دلم
جوری شکست هر کاری کردم شهر ما شهیدی آوردن یا زینب منم یا زینب منم به یاد شهدای حرم صفون من آز خانم بفرم بله یه دونه 10 تا غذا بودیم صف معذرت میخوام صف ول کن همین برگرد این بر بگو صف هیچی نمیفهمه میفهمی تو باز خانم صف معذرت میخوام صف بفرمایید صف داداش میری بالاتر دمت صف
سجاد نفر یکی یا علی من بفهم نفر یکی دیگه آج خانم همه مهمان هست آجا واسطه بگید یا علی بفهم واسطه بگید یا علی من بار میمونم نه بوتی بونه تو بوتی هم بار میمونم آقا صف باسی لطفا آقا عزیزم یا عزیزم آقا بفرمایید آقا سلام شما آجی که برشون کردن یا زینب چون و حب بسیارم در هر سوی این مردستان مادرهای عاشق پرور در ایران و افغانستان یا زینب
شما ایمان دارید همچون این شهید در که بیاد نشد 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 حسین